در گرمای دلنشین تابستان کنار رودخانه روستا که با زمزمه‌اش نوید خنکای دلپذیری را میداد، سجادم با همان روحیه پرشور و دستهای توانایش مشغول کاری بود که از هر تفریح پرزرق و برقی برای من دلچسب‌تر بود. او این بار به سراغ کیسه‌های کاه رفته بود، همانهایی که شاید تا دیروز بوی عرق‌زار و گندم می‌دادند. با دقت و وسواس هر کیسه را با سنگ‌های کف رودخانه پر می‌کرد، سنگ‌هایی که سالها بود در بستر آب خوابیده بودند و حالا قرار بود بخشی از یک خاطره شیرین شوند. سجاد با هر کیسه پر از سنگ که روی هم می‌چید نه تنها دیواری کوچک در مسیر آب می‌ساخت، بلکه داشت پایه‌های یک لحظه فراموش نشدنی را بنا می‌کرد. پشتکارش چشمانی که از شوق برق می‌زد و لبخند گاه به گاهش همگی نشان از عشقی داشت که در پس این کار ساده پنهان بود. او می‌خواست سدی بسازد، سدی از جنس همدلی و محبت، تا به رودخانه کمی بالا بیاید و حوضچه‌ای کوچک و دنج برای شنای ما شکل بگیرد. کنار رودخانه، جایی که آفتاب مهربان از لای شاخه‌ها می‌تابید، سانیان عزیزم با خنده‌های شیرینش روی تاب اوج می‌گرفت. هر بار که تاب بالا می‌رفت گویی می‌خواست به آسمان برسد و صدای قهقه‌اش دل محیط را شاد می‌کرد، صحنه‌ای زیبا از کودکی و شادی محض. کنار رودخانه زیبا هر کس مشغول کاری بود. یکی با ذوق و سلیقه سدی کوچک برای شنا می‌ساخت و دیگری با مهارت تمام نهار را روی آتش برای جمع آماده می‌کرد. هر گوشه از این بهشت کوچک داستانی از زندگی و همدلی داشت. سری بذار کم بیا بالا. سری بذار نشین دیگه خدا نریمونو نندازی.
سجادم با شانه و پشت قویش کیسه های کاه پر از سنگ را یکی یکی به دوش می کشید. هر کیسه سنگین تر از تصورش بود، اما او با عزمی راسخ آنها را از زمین بلند می کرد و به سمت محل ساخت سد می برد. نفس نفس می زد، اما لبخند رضایت از تلاشش روی لبانش خودنمایی می کرد. او ستون فقرات این سازندگی بود. Lu chissà, naro, lima di chissà, si gasto. بالاخره سد ما کامل شد. آب زلال رودخانه پشت دیوار دستساز ما جمع شد و صخری کوچک و درخشان پدید آورد. دیگر تاب نیاوردیم. با فریادهای شادی خودمان را به آب زدیم و ساعتها غرق در شنا و آب بازی شدیم. خنک‌های آب تازه‌اش شیرین تلاشمان بود.
کنار رودخانه بوی هیزم سوخته و غذای آتشی در هم آمیخته بود. عطر دلپذیری که گرسنگی را دوچندان می‌کرد. نهار ساده‌مان با طعم دودی و عطر طبیعت لذیذترین غذایی بود که تا به حال خورده بودیم. هر لقمه‌اش مزه ماجراجویی و رفاقت می‌داد.